بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. سروران گرامی، بینندگان عزیز و محترم، السلام علیکم و رحمت الله تعالی و برکاته. همواره با مباحث ایمانی تحت عنوان نقش ایمان در زندگی یک مسلمان و علی الخصوص عنوانمان در مورد ایمان به شاخه های ایمانی، ایمان آوردن به معجزاتی که برای رسول الله علیه الصلاة والسلام پیش آمده واجب می باشد. ایمان به این معجزات از جمله شاخه های ایمانی می باشد. از جمله مواردی که یک مسلمان بایستی به این معجزات ایمان بیاورد تا در نتیجه ایمانش به این معجزات بزرگ خود را به الله واحد عز و جل نزدیکتر کند، محبت خودش، صداقت خودش، ایمان خودش به سرور خود رسول الله علیه الصلاة والسلام برساند. کسی که مسلمانی که رسول الله علیه الصلاة والسلام را به عنوان پیامبر خود و ختم رسول قبول دارد، بایستی که الزاما شرعا هم به معجزاتی که برای رسول الله صلی الله علیه و سلم اتفاق افتاده ایمان بیاورد. در نشست‌های گذشته در مورد دو معجزه بزرگ، یک معجزه قرآن کریم و دو در مورد معجزه اسراء بر معراج، در چندین نشست گذشته نشست‌های خودمان را به این دو معجزه بزرگ که در تاریخ اسلامی ما از اونها به عنوان دو معجزه بزرگ و جاوید نام برده می شود سخنی داشتیم. قرآن کریم این معجزه بزرگ الهی است و این معجزات از جمله اسراء و معراج و معجزات دیگری که در این نشست‌های آینده در مورد اونها سخنی خواهیم داشت، اینها همه در قرآن کریم و همچنین بعضی از اینها در سنت پاک نبوی عنوان شده. در این نشست می‌خواهیم در مورد معجزه دیگر که برای رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم اتفاق افتاده سخن داشته باشیم. معجزه به نام شق القمر. شق القمر به چی معناست؟ شق القمر یا انشقاق قمر به این معناست که این ماه با این عظمت به امر الله واحد عز و جل دو تکه می شود، دو نیمه می شود. یعنی این ماهی که یک تکه می باشد به امر الله واحد عز و جل و برای ایجاد یک معجزه این ماه به دو تکه می شود. حال چرا این ماه به امر الله واحد عز و جل به دو قسمت تقسیم می شود برای لحظاتی؟ تا اینکه به عنوان یک معجزه ای از معجزات بنده خودش رسول الله علیه الصلاة والسلام ثابت کند، تا اینکه هیچ گونه دلیلی و بهانه‌ای دیگر برای مشرکین قریش نماند، اتمام حجت کرده باشد بر بندگان خودش. از این رو الله واحد عز و جل به لطف و کرمش برای اینکه بندگان خودش، این افرادی، این بشری که خود اونها را آفریده، میخواهد که برای اونها یک سری مواردی نشان دهد، با این بینایی، با این بصر خود مشاهده کنند یک سری مواردی و به این موارد ایمان بیاورند. سبحان الله. چرا الله واحد عز و جل این کارو میکنن؟
در صورتی که در روایتی داریم رسول الله علیه السلام میفرمایند اگر عموم بشریت بر پاکترین قلب یکی از شما باشد، یعنی همه موحد باشند، همه یکتا پرست باشند، کل بشریت، به ملک و پادشاهی الله واحد عزوجل یک ذره هم افزوده نخواهد شد. و همچنین اگر کل بشریت بر خبیثترین فاجرترین قلب یکی از شما باشد، یعنی همه شیطان پرست باشند، عموم بشریت، باز هم این مورد از ملک و پادشاهی الله واحد عزوجل هم یک ذره کمتر نخواهد کرد. پس توجه بفرمایید، این بندگان خالق خودشان را پرستش کنند و یا اینکه او را پرستش نکنند، به او کفر بورزند، برای او شریکی قائل شوند، در ملک و پادشاهی الله واحد عزوجل هیچ گونه خللی پیش نمی آید. اما اینجاست که الله واحد عزوجل ارحم الراحمین است، به بندگان خودش رحیم است، مهربان است. از این رو این همه پیامبر فرستاده برای راهنمایی و ارشاد اونها. از این رو زمانی که حتی این پیامبران برای راهنمایی و ارشاد اونها ارسال می‌فرمایند، باز هم اونها را به یک سری معجزاتی مسلح می‌کند تا اینکه بندگان بپذیرند این خیری که این انبیا برای اونها آوردند قبول کنند، تا اینکه درک کنند، بفهمند، برای اینکه این پیامبران به نفع ما فرستاده شدند، برای رستگاری و خوشبختی ما آمدند. اینها برای این نیامدند که به ما ضرر و زیانی برسانند، بلکه اینها برای ما به خاطر اینکه نفعی و سودی و رستگاری و خوشبختی به ما برسانند، اینها از میان ما مبعوث شدند. پس توجه فرمایید که الله واحد عزوجل از روی لطف و کرمش به بندگانش، الله واحد عزوجل بشر خلق نموده، آفریده، و همین الله واحد عزوجل دوست ندارد بر اینکه بندگانش وارد جهنم شوند. توجه فرمایید، الله واحد عزوجل رحیم است و سرور بشریت بنده خودش حتی به رحمت وصف میکند و ما ارسلناک الا رحمتا للعالمین. سبحان الله، الله واحد عزوجل به بنده خودش، به فرستاده خودش رسول الله علیه السلام چنین میفرماید که ای بنده من که تو را فرستادم برای این بشریت تا اینکه برای اونها رحمتی باشی. هدف از فرستادن تو ای محمد، ای بنده من، برای بشریت این است که من به اونها رحم کرده باشم و ما ارسلناک الا رحمتا للعالمین. پس اینجاست که الله واحد عزوجل به بندگانش رحیم است، مهربان است، دلسوز است. همیشه میخواهد که بندهش بنده خوبی باشد، بنده فاجری نباشد. از این رو این همه راههای مختلف و راههای زیادی برای توبه و بازگشت قرار داده است و از این رو بنده خودش راهنمایی میکند که هر چقدر که لغزشی از تو صورت گرفته بازگشت کن، توبه کن، استغفار کن، از من بخواه که تو را ببخشم. سبحان الله، ارحم الراحمین است. از این رو بازگردیم به اصل مبحثمان. الله واحد عزوجل زمانی که پیامبران برای راهنمایی و هدایت عموم بشریت ارسال می‌فرمایند، ضمناً اونها را به یک سری معجزاتی مسلح می‌کند تا اینکه
در واقع از روی رحمت به بندگانش تا اینکه بتوانند پیروی کنند، لجاجت نکنند، عناد نکنند، متکبر نباشند، مغرور نشوند. و اینجاست که هر پیامبرانی که از صاحب شریعت اولوالعزم فرستاده شدند، همه اینها معجزاتی داشتند تا در واقع زمینه پیروی از پیامبران آسانتر شود. هدف این است. الله واحد عزوجل میخواهد که بعد از فرستادن پیامبرانش اونها را به معجزاتی مسلح میکند تا اینکه بهانه از بندگان بگیرد و زمینه پیروی از پیامبران بیشتر کند. یکی از معجزات مهمی که برای رسول الله علیه السلام اتفاق افتاد همین حادثه شق القمر. الان الله واحد عزوجل برای مشرکین قریش در واقع همین قرآن کریم به عنوان معجزه نازل فرمود. اونها را به مبارزه طلبید، به اونها چنین فرمود که بازگردید، این قرآن رو قبول کنید، این پیامبری که برای شما فرستادم قبول کنید، این قرآن کتابی نیست که محمد از عقل خودش نوشته باشد. اونها را به چالش کشید، اونها را راهنمایی کرد، عناد کردند. بعد از این حادثه اسراء و معراج اتفاق افتاد. باز هم الله واحد عزوجل میخواهد برای اونها چنین برساند که بازگردید، این پیامبری که برای شما فرستادم قبول کنید، این من الله خالق بشریت برای شما فرستادم. باز هم عناد و کبر و غرور. همین عناد و کبر و غرور و لجاجت ادامه داشت تا اینکه الله واحد عزوجل اینها در واقع درخواست کردند. به پیامبر میگفتند که تو اگر واقعا پیامبری و اگر خدایی داری و از یک نیروی برخورداری و کسی تو را حمایت میکند و این همه قدرت و الی آخره، همین ماه برای ما 2 تکه کن. خب الله واحد عزوجل عالم الغیب است. الان الله واحد عزوجل رقیب بر بندگانش و این حوار و این گفتگو و این مناقشه‌ای که بین پیامبر و بین معاندین شاهد و الله واحد عزوجل الان شاهد و ناظر بر این گفتگو می باشد. اینجاست که الله واحد عزوجل همین معجزه طبق درخواست همان افراد مشرک برای رسول الله علیه السلام به عنوان یک معجزه در پاسخ به مشرکین قریش عملی شد. اینجاست که الله واحد عزوجل در قرآن کریم می‌فرمایند که اقتربت الساعة وانشق القمر. اقتربت الساعة وانشق القمر. انشق القمر یعنی این که این معجزه بزرگ اتفاق افتاد، معجزه شق القمر برای رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم. حتی افرادی که در واقع از همین خود مشرکین قریش که معاند و لجاجت داشتند، برای لحظاتی این معجزه مشاهده نمودند، با بینایی خودشان مشاهده کردند، اما باز هم قبول نکردند. اقتربت الساعة وانشق القمر. بعد الله واحد عز وجل می‌فرماید و این یروا آیة یعرضوا و یقولوا سحر مستمر. باز هم با مشاهده این معجزه و با اینکه شق القمر را با بصر خودشان دیدن، با این 2 چشم خودشان مشاهده نمودن، اما چه گفتند؟ و یقولوا سحر مستمر. نه، این جادوست. گفتند که این سحری است، این محمد جادوگر است، ساحر است. به همان گونه که در ابتدای امر زمان نزول قرآن
پیامبر علیه السلام به همین تهمت‌های سحر و جادوگری و الی آخره متهم کردند، به همان شیوهی که در زمانی که حادثه اسراء و معراج برای رسول الله علیه السلام اتفاق افتاد باز هم او را به جادوگری متهم کردند، الان بعد از اینکه خودشان درخواست کردند و بعد از درخواستشان الله واحد عزوجل به اونها نشان داد شما میخواهید که شق القمر رو ببینید، شما در واقع از بنده من چنین درخواستی میکنید، بفرمایید این هم پاسخ سوال شماست، بفرمایید این هم شق القمر رو ببینید. اما باز هم گفتن نه، این جادوگریه، محال است چنین چیزی شود. و کذبوا واتبعوا اهواءهم و کل امر مستقر. پس اینجاست که و کذبوا واتبعوا اهواءهم، باز هم شروع کردن به تکذیب رسول الله علیه السلام، شروع کردن به اینکه به پیامبر علیه السلام تهمت‌های ناروا بزنند و همان تهمت‌های سابق دوباره تکرار کردند. جالب اینجاست که الله واحد عزوجل فرمان و کذبوا واتبعوا اهواءهم و کذبوا واتبعوا اهواءهم. اینها هم رسول الله علیه السلام با اینکه معجزاتی که برای او اتفاق افتاده و اتفاق می افتد مشاهده نمودند، لیکن تهمت‌های سحر و جادوگری و کاهن بودن و الاخری زدند. سپس تمام این قضایا و تمام مواردی که رسول الله علیه السلام به اونها دعوت میکنند تکذیب نمودند. حال چرا؟ واتبعوا اهواءهم، به خاطر اینکه اینها تابع هوا و هوس خودشان شدند. هر کسی که تابع هوا و هوس خودش شود، تابع فقط و فقط اتکا کند به عقل ناقص خودش، نتیجهش همینه. اینها آمدند و گفتند که محال است که چنین اتفاقاتی بیفتد برای یک بنده. اینها به خاطر اینکه نقل که قرآن کریم باشد انکار نمودن و در نتیجه از تابع هوا و هوس خودشون شدن و در نهایت تعداد زیادی از مشرکین قریش امثال ابو لهب و ابو جهل و دیگران با شرک خودشان، با کفر خودشان، با خرافات خودشان از این دنیا رفتند. پس در نهایت این مبحث عرض کنم بر این که هر کدام از ما به عنوان یک بنده مسلمان بایستی که طبق فرموده پیامبر علیه السلام لا یؤمن احدکم حتی یکون هواه تبعا لما جئت به، یعنی ما تابع هوا و هوس خودمان نشویم، بلکه تابع قرآن کریم و تابع سنت نبوی باشیم. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.